به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که ستاره‌ای درخشان هستی. رویا تارخ هستم. به یوتیوب چنل من خیلی خوش اومدی. توی زندگی خیلی وقتها، خیلی جاها، زمانی که ما میخوایم وارد یه رابطه بشیم یا رابطه ای رو شروع کنیم، یکی از اتفاقاتی که برامون میفته اینه که به خاطر یک سری از القاهایی که به ما دادن، همش مدام میخوایم فکر کنیم که چجور رفتار کنیم که طرف مقابلمون رو حفظ کنیم، چجور رفتار کنیم که طرف مقابلمون از ما خوشش بیاد، و یا خیلی افکار دیگه‌ای که مثل خوره توی ذهن ما اذیتمون میکنن و ما رو آزار میدن. و تمام اینا دلیلش یک چیزه، ترسه. امروز این ویدیو به شکل متفاوت شروع میشه و به چیزهایی میخوام اشاره کنم که گاهی وقتها بهش توجه نکردید و با کمی تغییر میتونه خیلی تاثیرگذار زمانی که عمل کنید به این ویدیو توی رفتار و توی رابطتون و زندگیتون باشه. عزیزای دلم، ترس، نگرانی، استرس، برای اینکه بتونیم یک رابطه خوب رو شروع کنیم، برای اینکه بتونیم رابطمون رو حفظ کنیم و رابطمون رو همیشه نگه داریم، به خصوص زمانی که وارد رابطه میشیم که اون شخص رو دوست داریم و اون شخص برای ما جایگاه خاص و ویژه‌ای داره. توی یک چنین موقعیت‌هایی اولین کاری که انجام میدیم اینه که ممکنه بخوایم تصمیم بگیریم به نوعی رفتار کنیم که خیلی جاها چشممون رو روی خواسته های خودمون ببندیم، روی نیازهای خودمون ببندیم و بیشتر طرف مقابلمون رو در نظر بگیریم. و گاهی وقتها حتی اگر چیزی ما رو آزار بده و یا اینکه چیزی اذیتمون بکنه، میایم مستقیما شکایت میکنیم. اگر بخوایم حرف بزنیم و اگر نخوایم حرف بزنیم، خب چشم میبندیم و طرف مقابل عادت میکنه به این که ما نسبت به اون رفتارها عکس‌العمل نشون ندیم و بعد رفتار خودش رو تکرار میکنه. پس چیزی که الان من بهش اشاره کردم، تکرار رفتار اشتباه از طرف مقابل و پارتنرمون. به چه دلیل؟ به این دلیل که خودمون باعث میشیم. شخص خیلی راحت میتونه بگه که تو از روز اول منو اینجوری دیدی، از روز اول منو اینجوری خواستی و منو اینجوری انتخاب کردی، این رفتارهای من و این برخوردهای منو دیدی و هیچ عکس‌العملی نشون ندادی. به خاطر همین این رفتار رو تکرار کردم، چون دیدم برای تو مهم نیست. این از این. مورد دیگه ای که بهش اشاره میکنم توی رابطمون، زمانی که ما توی رابطه ای هستیم و دلمون میخواد شخص به نوعی رفتار کنه که دوست داریم، میایم مثلا بهش به عنوان مثال مسافرت میره، چند روز رو نه خبری از ما میگیره نه پیامی میده، حالا اصلا 24 ساعت 48 ساعت، کسی که تازه باهاش وارد رابطه شدیم، نه کسی که حالا توی یک رابطه طولانی مدت باهاش هستیم. اون شخص وقتی که وارد رابطه با شما شده و از شما فاصله میگیره، مسافرت میره و به شما پیام نمیده یا تماسی با شما نداره، اون نوع عکس‌العمل شما خیلی خیلی مهمه. همیشه گفتم، باز هم میگم، کلام تو عصای معجزه‌گر تو هست. تو با کلامت میتونی یک معنا و مفهوم رو برسونی، اما این کلام میتونه به شکل‌های مختلف باشه. یه جا کلامت معجزه میکنه و خواستت رو جوری میگه که طرف مقابلت عشق میکنه و لذت میبره از نوع بیان تو، و یه جا برعکس، خواستت رو به شکلی میگی که طرف مقابل احساس میکنه تو داری بهش خواسته خودت رو تحمیل میکنی و به همین دلیل حتی ممکنه جلوی شما گارد بگیره. یه مثال براتون میزنم، میخوام نوع گفتار رو بهتون بگم که این خیلی مهمه. زمانی که شما طرف مقابلتون بهتون پیام نداده یا تماس نگرفته، وقتی که برمیگرده اصلا رابطه خاصی هم بین شما نبوده، بعد شما به جای این که بهش بگی که چرا توی این مدت به من زنگ نزدی یا پیام ندادی،
خب شخص یک حس بد پیدا میکنه یا حتی احساس میکنه باید جواب بده و میخواد یک جورایی تفره بره. حتی اگر اون شخص از شما هم خوشش بیاد، حس میکنه آدمی هستی که در آینده ممکنه مدام بخوای به شکل‌های مختلف پیگیرش باشی و بهش گیر بدی و حتی آزادیش رو بگیری. و هزار و یک فکر دیگه که من توی ویدیوهای دیگه با موضوعهای دیگه در مورد این مسئله صحبت کردم. اما همین رو میتونی به شکل دیگه ای بگی. زمانی که من کنار تو نبودم، این نبودن من میدونم که برای تو احساس شده. به نوعی با یک نوع شیطنته، چه مردانه چه زنانه، هیچ فرقی نداره. و یا زمانی که تو نبودی، اون موقع احساس کردم که توی همین چند روزی که با من در تماس نبودی، من اون نبودن تو برام پررنگ شده و حسش کردم کامل. یا زمانی که تو نبودی، روی تخت خواب من جای یک انسان خوب و با وقار خالی بود. یا به شکل دیگه، زمانی که تو نبودی و در سفر بودی، به خودم میگفتم که الان کنارت به جای من چقدر بالشت رو در آغوش میگیری. یعنی حتی شما نمیای مثلا به عنوان مثال کسی که یه خورده حساس بشه، یه خورده بدبین بشه، بیاد اشاره کنه بگه که موقعی که من نبودم یا تو سفر بودی، کی کنار تو بوده که مثلا به من زنگ نزدی یا پیامی به من ندادی یا نتونستی تماسی با من برقرار کنی؟ خب وقتی که اینجوری میگید، احساس شک، حس نگرانی، ترستون و همه اینا رو دارید انتقال میدید به طرف مقابلتون. از طرفی همیشه من گفتم ما فقط این جسم نیستیم، ارتعاش وجود ما رو شخص و طرف مقابلمون دریافت میکنه. اما وقتی که میای به این شکل میگی، وقتی که من نبودم، کنار من نبودی، به این فکر میکردم که چقدر اون بالشت رو در آغوش میگرفتی، به یاد من داری چی میگی؟ یعنی تو به جز به من به کسی دیگه ای نمیتونی فکر کنی. یعنی من میدونم تو دلتنگ من بودی، یعنی من هم دلتنگ تو بودم و منم به تو فکر میکردم و حتی من هم در زمانی که تو نبودی جای خالیت رو کنار خودم احساس میکردم. پس شما دقیقاً با دو جمله متفاوت که هدفتون یک هدف بوده و اونم این بوده که تو تماسی با من نداشتی و این تماس نداشتن تو برای من آزاردهنده بوده، اما به دو شیوه مختلف بیانش کردی. عزیزای دلم، خیلی مهمه، خیلی. همیشه گفتم حواستون به نوع گفتارتون باشه. کلام شما معجزه میکنه. همه زندگی شما و همه رفتار طرف مقابل شما برمیگرده به نوع بیان و رفتار و گفتار شما. آدما میتونن خوب باشن، عالی باشن، همه خوبن، همه عالین. از این بگذاریم که گاهی وقتها ممکنه کسی انتخاب کنه که یک رفتار اشتباه داشته باشه، یا ناخودآگاه و یا اینکه آگاهانه. کار الان به این مسائل نداریم. اما یه چیزو میخوام بهتون بگم، همون آدمی که به عنوان مثال با شما بد رفتار میکنه، میتونه برای یک نفر مثل یک فرشته باشه یا با یک نفر فوق العاده عالی رفتار کنه. بهترین برخورد رو داشته باشه، بهترین سفرها رو باهاش بره، بهترین خرجها رو بکنه، نمیدونم اگر مهربانو هست بهترین آشپزی رو براش بکنه، محبت بکنه و هر کار دیگه ای، نوع رفتار جنسی عالی داشته باشه، هر چیزی. چرا؟ چون که ما انتخاب میکنیم که طرف مقابلمون چجور با ما برخورد کنه. این دو مورد خیلی مهم رو گفتم. حالا در کنارش مورد بعدی که میخوام بهش اشاره کنم. عزیزای دلم، یه وقت وارد یه رابطه میشیم، توی اون رابطه احساس میکنیم طرف مقابل حس امنیت رو به ما نمیده. میایم از خودمون میگذریم یه جاهایی، میگیم عیب نداره، بذار اینجا من یه خورده سکوت کنم، درکش کنم، بفهممش، بفهمه که من دارم درکش میکنم. اما مثلا یه دفعه به مرور زمان خب اون شخص خوشش میاد از نوع رفتار شما، نوع برخورد شما. بعد از یه مدت مثلا چندین ماه میگذره، خب تو اومدی اون لحظه تظاهر کردی، همون اول رابطه
یه سری چیزها برات آزاردهنده بوده و چشم پوشی کردی و هیچی نگفتی، سکوت کردی، اما یه دفعه احساس میکنی داره تو رو آزار میده و وقتی که میبینی داره تو رو آزار میده، میای بعد از یه مدت زمان اعلام میکنی یا نوع رفتارت رو تغییر میدی با پارتنرت. مثلا یه کاری رو انجام میدادی، دیگه اون کار رو انجام نمیدی، بعد یه دفعه بهت میگه تو قبلا اینجور نبودی، تو قبلا این کار رو میکردی، تو اوایل رابطه این رفتارها رو داشتی، الان چی شده اینجوری توقع داری از من؟ چرا؟ چون تو از اول اونو به شکل دیگه عادت دادی، به شکل دیگه اونو شکلش دادی و حالا ناراحت کننده است براش رفتار تو. کی باعث شده؟ خودتو. تویی که نگفتی چی برات مهمه، چی آزارت میده. یه وقت خسته میشی، یه وقت اذیت میشی، یه وقت دلت میخواد که برای خودت توی خلوت خودت یک نوع خواسته های خاص خودت رو داری و از طرف مقابلت اینا رو میخواستی اما سکوت میکردی، داره بهت فشار میاد. طرف مقابلت آدمی هست که دلش میخواد همش توی خلوت خودش باشه، اصلا آدمی هست که اهل سفر نیست، همش میخواد توی خونه باشه، بی حوصله است، خسته است، حوصله هیچ کاریو نداره. سعی میکنی درکش کنی، اما بعد از یه مدت احساس میکنی تو هم داری افسرده میشی، تو هم داری خسته میشی، داره بهت فشار میاد و میای اعتراض میکنی. و وقتی که اعتراض میکنی، میاد اون شخص چه کار میکنه؟ میگه که چرا رفتارت عوض شده؟ ببین، تو عوض نشدی، تو الان داری حرف میزنی، تو الان داری خودت رو بیان میکنی، الان داری میگی که چی داره آزارت میده، چی تو رو خسته کرده، در صورتی که این حرف رو باید از اول میزدی. این مورد سوم بعد از اون چیزهایی که بهتون گفتم، موردیه که خیلی خیلی مهمه و این حس خستگی، کلافه شدن، اینکه دلت میخواد بیرون از اون فضا باشی، اینکه احساس میکنی وارد رابطه شدی که توی قفس هستی، حبس شدی، وقتی که همه اینا آزارت میده و اینجا دیگه میبری و کم میاری و میای اعلام میکنی، اون موقع طرف مقابلت شاکی میشه و وقتی که شکایت میکنه از تو، چرا این رفتار رو داری میکنی، تو چرا اینقدر عوض میشی یا چرا اینقدر عوض شدی، من روز اول تو رو اینجوری دیدم و به خاطر این رفتارها تو رو خواستم، به خاطر این نوع برخوردها تو رو خواستم. و بعد یه دفعه طرف مقابلت بهت میگه دیگه نمیخوام باهات باشم، دیگه نمیتونم توی این رابطه باشم، چون تو داری عوض میشی، در حالی که در اصل این تو بودی که خودت رو تغییر دادی به خاطر طرف مقابلت و میخواستی اونو درکش کنی، شرایط و موقعیتش رو بفهمی و فکر کردی اون میفهمه که تو الان داری باهاش همراهی میکنی و از همون اول سکوت کردی. نه، ما باید از اول حرف هامون رو بزنیم. و حالا 4 نکته بهش اشاره میکنم که خیلی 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 مهمه. قبل از اینکه در رابطه با این 4 نکته بخوام اشاره کنم، این آقا نوا عضو جدید خانواده ما هست و الانم سرش رو گذاشت روی این جای میکروفون و خوابید، دلش میخواد یه چیزی زیر سرش باشه و کنارت احساس آرامش و امنیت میکنه و میخوابه. خوش اومده و پر خیر و برکت هست قدمش برای تک تک ماها. و بریم سراغ اون 4 مورد. 4 مورد خیلی مهمه توی رابطتون از استارتش که میخواید شروع کنید و باید اینا رو مد نظرتون داشته باشید و همین 4 مورد باعث میشه که بتونید یک رابطه عالی رو داشته باشید. مسئله اول، تحسین شدن. طرف مقابل شما رو تحسین میکنه و شما هم طرف مقابلت رو تحسین میکنی. زمانی که میبینیش از استارت خوشت میاد ازش، تحسینش میکنی. خب این مرحله اول رو رفت کردی. مرحله دوم مرحله جذابیته.
اون شخص برات جذابیت ایجاد میکنه و یا اینکه تو اون حس جذابیت رو به اون شخص میدی، چه از نظر ارتعاش درونی چه از نظر ظاهری. خب اگر کسی روی خودش کار کرده باشه که به اون جذابیت درونی رسیده باشه که خیلی عالیه و قطعا کسی که به جذابیت درونی رسیده اون موارد اشتباهی که بهشون اشاره کردم سعی میکنه روی اونا تمرکز داشته باشه و اجازه نده که اون موارد توی رابطش تکرار بشه. تا این مرحله رفتی، تحسین کردی طرف مقابلت، حس جذابیت هم بهت داد و باهاش وارد رابطه شدی. مرحله سوم، تعهد. تعهد توی رابطه خیلی مهمه. اولین تعهد باید به خودتون باشه. تعهد به خودتون یعنی اینکه عاشق خودتون باشید، یعنی اینکه متعهد به رویاهاتون باشید، یعنی اینکه خودتون رو دوست داشته باشید، یعنی اینکه زمانی که وارد رابطه میشید در عین حال که به طرف مقابلتون احترام میذارید، عشق می‌ورزید، اما قرار نیست خودتون رو زیر پا بذارید، قرار نیست خودتون رو فراموش کنید، قرار نیست رویاهاتون رو فراموش کنید. به خودتون بها میدید، به خودتون میرسید و در عین حال به طرف مقابلتون هم بها میدید و به اون هم احترام میذارید. این تعهد به خودتون و تعهد به طرف مقابلتون، تعهد رفتاری، تعهد اخلاقی، تعهد جنسی فرقی نداره. اینکه وفادار باشید به طرف مقابلتون، اینکه تعهد داشته باشید نسبت به اون عشقی که باید به طرف مقابلتون بورزید، اینکه مراقبش باشید، بهش امید بدید، بهش بها بدید، جایی زیر پاشو خالی نکنید. همه اینا تعهده ها. عزیزای دلم، خیانت فقط به هماغوشی نیستا. خیانت حتی به این میتونه باشه که تو طرف مقابلت رو زیر پا بذاری و خواسته های طرف مقابلت، خواسته های معقولانه برات مهم نباشه. این میشه یک نوع خیانت. و متعهد باشی به طرف مقابلت از روز اول، به قول عامیانه و به قول فکر کنم شیرازی هم هست، ما شیرازی میگن سنگاتو وا میکنی، حرفتو میزنی. از همون اول هر چیزی که میخوای رو میگی. هر شخصیتی که داری خودت باش. چرا خودت نباشی؟ خود حقیقیت باش. نقش بازی نکن. نقاب روی صورتت نزن. کسی که تو رو دوست داره با همه اینا تو رو دوست داره. پس خود حقیقیت باش و بذار طرف مقابلت خود حقیقی تو رو ببینه. میخوام یه چیزی رو بگم از مثلا به عنوان مثال، همه ما مهربانه ها خب به خود رسیدن رو دوست داریم، به ظاهرمون رسیدن رو دوست داریم. آرایش کردن یه چیزیه که به زیبایی ما یک زیبایی دیگه میده، اما همه چیز در حد متعادلش. اصلا من توی این مسئله دخالت نمی کنم، ولی یک چیز رو میدونم که همیشه چهره های طبیعی، چهره های عادی همیشه جذابیت خاص خودشونو دارن. من دیدم مثلا مهربانو با شخصی وارد رابطه میخواد بشه، بعد حالا چند تا لک روی صورتشه، جای چند تا جوش روی صورتشه، خب کرم پودر میزنه، نمیدونم یک سری حالا چی بگم، حالا شاید بگم خندتون بگیره، من سعی میکنم، من کلا کرم پودر نمیزنم، اصلا کرم پودر بدم میاد، آرایش میکنم و کرم پودر نمیزنم و نوس میزنه. بعد یک سری چیزای اینجوری استفاده میکنن که بخوام بپوشونن روی اون قسمت رو و احساس میکنه باید از همون اول اینو بپوشونه. بعد چون روز اول پوشوندتش، روز دومم میگه نه منو که اینجوری میپوشونه، روز سوم. خب یه روز تو قراره کنار این آدم بخوابی، این آدم چهره واقعی تو و صورت تو رو میبینه و وقتی که ببینه تو صورت خودت رو همون جوری که هست دوست نداری، اصلا اون آدم حس بد پیدا میکنه. قشنگای من، ملکه ها، فرشته ها، ستاره ها، شما همون جوری که هستید زیبایید، همون جوری که هستید با ارزشید. بذارید اینو ببینن، نقاب نزنید. این از نظر حالا میکاپ که من گفتم، از نظر بقیه مسائلم گفتم. یه سری چیزها هست و میای همون اول از طرفت پنهون میکنی، بعد به مرور زمان رو میشه و طرفت میگه روز اول اینا رو نکرده بودی، الان داری رو میکنی. خب این رابطه به هم میخوره و باعث آسیب دیدن هم خودتون میشه و هم طرف مقابلتون. پس
تعهدی که گفتم، زمانی که این تعهد رو نسبت به خودت و طرف مقابلت داشته باشی، این خیلی کمک میکنه به استحکام رابطه. و در کنار تعهد، اون مرحله 4، سازگاری. آیا اصلا با اخلاق این آدم سازگاری؟ اصلا شاید این آدم مثلا یه سری تکه کلام هایی داشته باشه که تو رو خیلی آزار بده، دوست نداشته باشی، میتونی باهاش ادامه بدی؟ یه مدت میری جلو، بهش هم میگی من دوست ندارم، من اذیت میشم، من آزار میبینم، اما تکرارش میکنه. یا اینکه یه سری رفتارهای بد داره، یا اینکه متاسفانه بعضیا بد زبونن، تو رو میاد تحقیر میکنه، میاد اعتماد به نفس تو میگیره، میخواد عزت نفس تو رو بیاره پایین، روی تو عیب و ایراد میذاره و خیلی چیزهای دیگه. اصلا این بحث به کنار، مثلا آدمیه که تو خیلی آدمی هستی اهل طبیعت، اهل تفریح، روحت روح آزادیه، ولی اون آدم اصلا بدش میاد، دوست نداره اینجوری باشه. خب تو از اول اگر بیای انتخاب کنی متناسب با اون آدم، چون دوستش داری همون جوری رفتار کنی، این انتخاب توه و تو باید توی این رابطه کنار این آدم، چون خودت انتخاب کردی، بمونی. نه اینکه بری تو رابطه و بعد برگردی بگی نه تغییرش میدم. یه چیزی رو همیشه گفتم، الان بهش تاکید میکنم، دنبال تغییر آدما نباشید. اگر شخصی خودش به خاطر زندگی خودش، به خاطر رابطه خودش تصمیم به تغییر بگیره، بله، من خودم وارد یه رابطه میشم و احساس میکنم حالا چند تا رفتار دارم، پارتنرم به من میگه این رفتار تو برای من قشنگ نیست، منو آزار میده. وقتی فکر میکنم میبینم اگر وارد رابطه دیگه ایم بشم، باز همین مشکل رو پیدا میکنم و این رفتار باید درون من درست شه. یک نوع رفتار اشتباهی که من بهش عادت کردم، بله اونو میام درستش میکنم. یه جا بحث سر اینه که نه، تو رفتارت هم اشتباه نیست، اما طرف مقابلت نادام میخواد به هر شکلی که شده تو رو تغییر بده، باب طبع خودش، باب دل خودش و تو رو اذیت کنه. اون موقع چی میشه؟ آیا میتونی کنارش بمونی؟ این مراحل یکی از استارت رابطه شروع میشه و وقتی که وارد رابطه میشید باید اینا رو در نظر داشته باشید. اگر خب اینا حفظ بشه و اینا اونجوری که باید باشه که چقدر عالی، این رابطه به زیباترین شکل جلو میره. و نوع کلام و رفتار و برخوردها رو هم که تاکید کردم بهش که شما با نوع حرف زدنتون میتونید همه چیز رو تغییر بدید و این انتخاب با شماست و برمیگرده به هوشمندی شما. و وقتی که اینا رو توی رابطتون رعایت کنید، میتونید خیلی زیبا و خیلی هوشمندانه بدون اینکه کسی رو کنترل کنید، اون شخص رو توی رابطتون حفظ کنید. بدون اینکه شما بخواید حرفی بزنید، اون شخص متوجه اشتباهش بشه و کاری کنید که طرف مقابلتون دلباخته شما بشه و کسی به چشمش نیاد جز شما. عزیزای دلم، توی این ویدیو به این مواردی که اشاره کردم و در موردشون صحبت کردم، مواردی بود که خیلی مهم بود، مواردی بود که خب خیلی اصلا ندیدم، خیلی کم شاید صحبت شده در موردشون. اینا رو مد نظرتون داشته باشید و وقتی که به اینا دقت کنید میتونید زندگی خودتون، حتی اگر رابطتون الان به مشکلم برخورده، باز تغییرش بدید و اگر که نه تازه وارد رابطه شدید، میتونید با همین نوع برخورد جوری رفتار کنید که رابطتون رو به زیباترین شکل ببرید جلو و یک رابطه عالی و عاشقانه با کسی که دوستش دارید رقم بزنید و داشته باشید. اگر سوالی دارید حتما برام بنویسید، خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. هر لایک شما باعث میشه که دیگر دوستان عزیزتون را مطلع کنید از این ویدیو و بقیه عزیزان هم این ویدیو رو ببینن. ما توی جامعه هستیم که شرایط اکثرمون شرایط سختی رو داریم میگذرونیم، از هر نظر،
اما در مسیر نور و عشق و آگاهی هستیم و هممون توی این مسیر در دست در دست هم میریم جلو و قطعاً که روزهای عالی در انتظارمون هست. همین حالا هم جزء روزهای عالیمون هست. مهم اینه که توی لحظه باشیم و فقط توجهمون به زیبایی های زندگی باشه و یاد بگیریم، هر روز یاد بگیریم که چجور آگاهانه رفتار کنیم و برخورد کنیم. عزیزای دلم، شکر حضورتون، مرسی که کنارم هستید و در انتهای ویدیو بهتون میگم که خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدارتون.